سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. متاسفانه با خبر شدن داخل شهر زردشت یه دریوی محلی پیش اومده. پنجره بالا باید بالا. سلام کلی یالا کلی خوبه آقا؟ خوبی قربونت عزیزم. خوبی راستیاتش یه هم وسیلیلیشه. اوتال ازن بهتر واش نمیکی درختی که دل سنج و شکافته برو. آقای حمید خالدی درسته؟ سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. چند تا سوال از من داشتن که باید اونا پاسخ بدم. سوال اولی این بود که آیا چرا فامیل همه اونایی که داخل بقیه کانال های اشاری هستن حسین پورن، آیا اونا با هم فامیلن؟ بله اونا با هم دیگه فامیل هستن، ولی فامیل های خیلی دور و از چند طایفه تشکیل شدن. دیگه یه نفر دیگه گفته بود چرا از لحاظ روحی داغونی. من به خاطر مشکلات خانوادگی دارم و اینکه الان تنها دارم زندگی میکنم، به خاطر همین فکر و استرس و غمگین بودم باعث میشه که از لحاظ روحی ضعیف باشم. و یه نفر دیگه پرسیده بود گفت زخم روی دست سفید به خاطر چیه؟ متاسفانه به خاطر این که داشتم کمک میکردم به یه نفر، ورقای شیروانی رو داشتیم زابزاب میکردیم، حواسم نبود و گیر کرد و رگ دستمو برید. و این ور دست راست من بازم زخم دارم که موقعی که 7 ساله یا 8 ساله بودم دقیق یادم نیست، شیشه خونمون افتاد روی دست و اونجا رو هم کلم برید و الان هم مجبور شدم 100 تا بشکنم در 12 تا هم بخیه خوردم. چند نفری هم گفتم اسم کانال های اشایری رو بگی، من یه راهنمایی بهتون میکنم. هر کانالی من به شخصه نمیتونم اسمی از اونا ببرم، ولی میتونم راهنماییتون میکنم که کدوم کانال ها زعلی هستن و بگم. کانالی که زنها رو داخلشون اذیت کنن، کانالی که از بساط رو استفاده کنن، کانالی که زن داخل کوه یا بیابون خودش تنها داره زندگی میکنه، اینا همشون زعلی هست. و فکر کنم به احتمال زیاد ماشین قبلی منو همون کانال ها دستکاری کرده بودن و خراب کرده بودن، چون من خوب پارچینگ ندارم که ماشین رو بذارم داخلش و لب جاده پارچش میکنم و میرم داخل خونه. فکر کنم به احتمال زیاد در موقع که من خواب بودم اومدم ماشین رو دستکاری کرده و خراب کرده. چون الانم بهم زنگ زد همون کسی که ماشین رو بهش گفتم، گفت این خیلی خرابه، یعنی اصلا تعادل نداره و مجبور شد دوباره خودش ببرش داخل تعمیرگاه که درستش. الان اومدیم داخل کارواش تا ماشینش رو تازه خریدیم و کارواش کنیم، چون از این
دستگاه باشه خیلی خوشتون اومده بود دفعه قبلی. خواستم بگم هزینه کارواش حدود $3، یعنی $3 هم نمیشه، $2 و 70-80 سنت میشه. خودتونم ببینید. Że bizony rano, pasek, słony mu ładność. Myślisz, że on będzie dunię, to właśnie. To muszą mieć szansę. به احتمال زیاد امروز هم بریم جایی که قرار اونجا تدریس کنیم. اگر واقعا جادش خوب باشه، راهش خوب باشه و امکانات داشته باشه قبول میکنم، چون خودتون چه بهتر میدونید من هم از لحاظ روحی و هم از لحاظ جسمی ضعیفم و به خاطر بیماری که دارم باید هفته‌ای 2-3 بار برم بیمارستان. مثل دیشب که رفتم بیمارستان و تا ساعت 3-4 صبح داخل بیمارستان بستری بودم. به خاطر همین دیروز داخل ویدیو فیلم آپلود نکردم. خاطر مشکلاتی که دارم استرس زیادی بهم وارد میشه و همین باعث میشه که سردرد بگیرم. حالا چند تا هم قرص بهم دادن متخصص مغز و اعصاب یا متخصص اعصاب و روان، ولی خب تاثیر چندانی رو من نداشته. امیدوارم هیچ کدوم شما از بینندگان عزیز مشکلاتی که من داخل این 1 سال کشیدم و شما نکشید. واقعا سخت و ممنونم، واقعا ازتون ممنونم که با من همراه شدید. اگر شما نمیدونید نمیدونم واقعا چه کار میتونم بکنم. درست من نمیتونم شما رو ببینم یا از نزدیک شما رو ببینم، ولی همین پیام‌های شما رو که میخونم حس میکنم کنارم این مدعین بهم رو میبینید. از این بابت واقعا ازتون ممنونم و امیدوارم بتونم این دوستتون رو جبران کنم.
سوالاتی که از من میپرسین خیلی زیاده و یادم میره اونا رو هم یادداشت کنم، از این بابت معذرت میکنم، ولی خب سوالاتی که یادم میمونه رو حتما به اونا جواب میدم. مثلا گفته بودین قیمت بنزین داخل ایران چطوری؟ قیمت بنزین داخل ایران بگم هر لیتر 1 سنت هم نمیشه. از این بابت مطمئن باشین و قیمتش نسبت به بقیه همه کشورها، نه چند تا کشور، همه کشورها خیلی ارزون تره. و داخل ایران 2 تا واحد پولی داریم، واحد پولی رسمی و واحد پولی که مردم ازش استفاده میکنن. واحد پولی رسمی داخل ایران ریاله که اگر بخوایم به دلار حسابش کنیم، دلار دقیقا 600,000 برابر اون قیمت داره. و ولی واحد دیگه پول ایران تومانه که دلار 60,000 برابر اونه. به خاطر همین دلار داخل ایران خیلی ارزش داره و اگر یک نفر از خارج کشور بیاد راحت میتونه یک سفر خوب و خوشی رو بگذرونه. من چند تا کلیپ از افراد خارجی دیدم که اومدن داخل ایران و گفتن که ارزون ترین کشوری که به اون کشور سفر کردیم کشور ایران بوده. و اینکه یه سال دیگه هم از من پرسیدن، تازه یادم اومد، گفتن چرا مردم ایران از پول نقد استفاده نمی کنن و بیشتر از کارت بانکی استفاده کنن. خب همونطور که گفتم پول ایران ارزش چندانی نداره و وقتی بخوایم پول نقد بذاریم داخل این تعداد اسکناس ها خیلی بیشتر میشه، یعنی تعدادشون زیاده و به خاطر این که پول رو گم نکنن یا پول رو کسی ندزده، اونا رو وارد کارت بانکی خودشون میکنن و هر جا که میرن از همون کارت استفاده میکنن و همه مغازه ها، حتی اونایی که دستفروشی میکنن کارتون دارن دیگه. حتی اگر برقا هم بره با استفاده از موبایل پول را جابجا میکنن و انتقال میدن به صاحب اون مغازه یا هر جایی که میخوان از اونجا خریداری کنن. امروز هم باید اولین هزار خونه رو به حساب خونه پرداخت کنم که حدود 50 دلار میشه. بخوام به دلار حسابش کنم 50 دلار میشه. خیلی ممنون عزیزم. عزیز قربونت هستم. دمت گرم عزیزم. مرسی ممنون. باشه. 76 79 9 قربونت هستم. دست در نکنه عزیزم. یا 120,000 تومان، یعنی حدود 2 دلار شد. آقا دستتون در نکنه. خیلی قربونت هستم. متاسفانه با خبر شدن داخل شهر سردش یه درگیری محلی پیش اومده که متاسفانه 2 نفر داخل این دعوا کشته شدن. حالا نیروی انتظامی در حال اینکه ضبط منطقه رو آروم کنه، ولی بعید میدونم، چون وقتی یک نفر داخل دعوا کشته میشه داخل سردش یا مناطق لرنشین، این جنگ ادامه داره تا اینکه یه نفر دیگه از طرف مقابل کشته بشه. این دودی هم که داریم مشاهده میکنیم خونه ها رو آتش زدن. کسی هم جرئت نمیکنه بره داخل. بازم دارن تیراندازی میکنن، ولی خب امیدوارم کسی دیگه زخمی نشه یا کشته نشه. حالا این ماشین فکر نکنم زادش
حالا اون پرسه زود چردم میگه نزدیک همون جایی که قبلا رفتیم، یعنی روستای گاکده. تا نیتم با این ماشی برم ماشین خور خیلی کنم، باید یه ماشی پیکانی چیزی اجاره کنم که برم از دور بیام تا منم پیای کنم بیانم. ابا فرزانی ما هم رفتن مسافرت همراه خواهر ما شوهرش و الان هم داخل شهر چهل، یه شهر نزدیک تهران. امروز هم از یه نفر خواهش شد از مفید مردوری که مفید مردار ثابتی نارم بگم چیزی دون تا اونه ماشه جور مویاه دیگر نیایه چه برم از اون زون واقعا حیفی با این ماشو زا خوکی نبود زا افتزان بره تروی تازه هر کار باشه شد زیره حالا هم خطو هم متعدو بگیم چه بازی داده کانار خیلی چمه و حتی اگر ما بر اساس فیلمنامه‌ای برفتم دروغ بگفتم داخل کانال شاید بازی داشت بیشتر، ولی من دوست دارم شما بینندگان عزیز فریب برم و کشور خمه فرهنگ کشور خمه بیارم زر سوال و بگم همچین فرهنگی بودیم. فرهنگی ایران خیلی غنیه. چند تا دفتر و مداد که بری چند تا هم بیشتر دفتری سینو بور، ولی خب متاسفانه پول زیادی ندارم. یعنی اگر واقعا داشتم سمه دانش آموز از سمه بسیار روستا الا بعد دفتر و مداد اسباب بازه ببرن سشون، ولی خب ندارم و انشاءالله اگر وضع مالی بهتر و حتما این کاری کنم. خیلی هم به رو بیریم ماشی از ایرانه یه مشکلی هم خدا قبلا داشتم سیمی و یه تسک 500 میلیونی دامه، ولی خیلی تام بگم به خاطر دلیلی او تسک دامه فکر سید مادم به میزودی لنسیه به کوی احتمال زیاد برای برسیزه ولی به خاطری که بیایم ایران نشون تو برام این ماشین رو برداشته به احتمال زیاد فردا هم برم سیه استانهای دیگه از اون فیلم نداری که شهر استان کجلو برم، استان فارس و استان اصفهان جای دیدنی داره. سلامتی قربونت عزیزم. میگم مچری میخوام برم و دورج خب الان و تلیون ماشی چی سراغ نویشون منه بوری با همی 206 اومم و تلیون ها؟ نه نیبه میشه زورو
حالا هر چقدر چی گفت پیکانم ایران پیکانم تمام وچه بسیار من پیکان سلام چلوی خوب چلوی زن یا رفیق ممزه رو تو الان یه پیکانی یه ماشیده رو که بورت زورو اگه خود چرایی خونه چقدر چرایی الو سلام زینو خوبی؟ قربونت سلامتیت هیچ خواست اونم دوید کنه برای چی دازا؟ اوه that's a how انا خد شو مرين هاتش راست يرديني این بعد زور ها او باشه از زور حواست تو باشه خب اسم این روستا که الان داخل شیمه و شیمون روستای طلاییه و شاید باور نکنیم ولی این روستا قراره بر از آب فاصلهش ببینید تا رودخونه چقدره و سری که خوام بزنه آب تا این قسمتی روستان کاملی پوشه و حتی آتیشگاه حتی گاچده حتی جاهای دیدنی که قبلا رفتیم بی این رمز و به غیر از استان روستاهای اطرافی و 20 تا روستا داخل استان کوجلو باید بر اثر یه ساختی صد زیر آبی ره و مردم هم هی تلاش کنن که جلوی ساخت صده بجنن ولی متاسفانه نیکنه تا به حال نتیجه نداشته و مردم این منطقه از بچه‌های چند ساله‌اش به جای کوچیکش 4-5 سالش تا بزرگاش همه‌شون شناگر ماهریه و کسایی که داخل رودخونه غرق و بیرن مسافرانی که داخل رودخونه غرق و بیرن توسط همین اهالی روستا شناسایی بیرن پیدا و بیرن حالا هم این ببینیم که هی شنای کنن از او حالا با اهالی روستا چه حرف زیرم خب اجازه فیلم مداری نام ولی وقتی با اهالی روستا حرف زیرم گفتن وقتی این روستا برزر آب دولت 2-3 برابر بیشتر قیمت خونه و زمین بهشون پولی دن که اگر بخوان داخل شهر خونه خریداری کنن یا برن داخل شهر زندگی کنن مشکلی نداشته بوین از این لحاظ واقعا کار خیلی خوبیه دولت های انجام میده ولی از لحاظ ای که بخوان یه آثار
جاذبه دیدنی و جای دیدنی از بین ببرین واقعا کم لطفیه و باید یه کار جایگزینی پیدا کنین توی کار. الان منتظریم بریم دوباره زنگش بزنیم ببینم نه اومد. بچه این نوم از اون؟ ممكن آقا زنگ به تازه خشل صحبت میشه. خب؟ کن گاهی بیام. مبردم مونه من اوسری. آها. بیام اونو الهی آموری بره. باشه زم دست در نکن عزیز. خدا حافظ. گیا. سرما هم خردمه نابود. خوبه آقا چی پیدا کردی من؟ چی پیدا کردی؟ های چی فیلمی گیری تو کو؟ خواه برید دورج کدوم بری باید بریم فنوری تو پن نه اگر زنو دورج مستقیم برو دستون در نکن و همین بزنش من باید چون واقعی چی آلی روستا بیشتر با اولاغ رفت آمده کنن درسته؟ شیشه میزاد خرابه بشکنو
شهزادش. سلام آقا، خوبی ها؟ خوبی؟ چله ما خیلی بریم دوره ها بایی بریم ها؟ چله پدسوی باب تاکنی برای برو؟ نبایی برای دومه؟ ماشین خیلی ماشین نه با ماشین نه تکان میره با نیسان میره با دومه دومه برای زرطا باسی ما؟ الان فقط نیسان ایترایی برو بزنیم نه؟ نیسان و توتا و این پیکاوسی شباد ما دست در نکنیم میبریم دومه خیلی ممنون خوبی؟ اینه داماد رو باتی؟ بیا تا معت تو برم نه نه بنا خوناش؟ نه معت بیا ماشین دوره تکو دیگه جایی که اصلا نمیدفت بیا ها بچه خباستی و بچه تکو اوی جان راستی که ماشین برم دوره مرسی گفتی و بچه نیده بچه مغازه نیست نه دیو از آشپد وسیله شیرینی در حال ساخت یه پلی اسم پل معلق
که مردم راحت‌تر رفت آمد کنن و آقای فیلمبردار هم ایترسه اگه نمیتونم بیام از رو از ارتفاع خیلی ترسه میشه ایترسه و سمیو آقای فیلمبردار میره یا سخومه میره نه خواهش کنم از این یادش تا چه دی؟ نه Estoy about talking. Huh? About talking ya. یا با همه تنا خنه باید یا تنا دکتری به. از اوی وای. چرا یه دقیقه استفاده سوری داشتی؟ ها؟ دقیقه استفاده ها. نه سوری روش رایی بود؟ حالا ثبت بندی نشد. این سبدی نه؟ این بندی نه تنها؟ نه بابا. خوش داره؟ ما حتما یه نفر عجیب بودیم نه؟ باید برم داخل جیه بهش کنم سیمه بنده نیو بعدشم گیره منیو حالا منتظر این تا سیم رش انجایه نه بابا چه شما؟ حالا این کسی را کشتاد بود؟ نه؟ خیال هم راحت بود؟ ها؟ چیه؟ یه ماده تمومه؟ حالا این خودم بیام نشون تو برام؟ اوه چی دیگه؟ از رو خود بسازن به اوستم واقعا سخت بود احتمال زیاد قبول نکنم بیام اینجا وای حالا بیا تازه رو این دقیقه کاری کنیم معلومات هست خیلی گفت خیلی ترسه کن مردای ما ترسه بیایی خب بزن جو بزن بامش بالاتر بیاو بیاو می مای داره میشه بویا سبتش بیاو
ماذا جم تمرة؟ ما بلاش كنت بجرت بلاد كنت بجرس فهمنا أنت بلاد كيف بجرس كنت صار سنة فريم سنة فهم تاني Onu borası da bahsediyor. Ne fakirdi? Bilmiyor. Moçan piçeşme. Ne ben abi moçan pıçı. Ne? Sana falan mor diye zavu. Sinsi ben sinsi. Mileciğim ne mileciğim. Então eu tive esse banho assim. Juliana mana suruh badan menyona na. Ha. Müşteri şimdi. Papa. Corra. Bu da şey banyo. Ha? Bak bir şey moçan ne kadar? Gösteriş bir gram. J'allais vu حالا ما شانس دارم Sınıf sıkıntı. Arkadaşlar. لا لا. Görüş kadar. Ne kibar yapıyorsun? Sana kadar tasdiyeden var yani. يا وسيلة Ha hadi bırak. Hı? Tefadül yok. Tasdiyeden bırak baş. Bırak başı tasdiyeden onu tek. Uy. Bırak başı. Bırak. Ha. Atas. Nasıl zarra kabra oldu? Ne bir moçan yaptı. Kumda tecrübe. Şimdi saklı bu. Ya gayet film. چرا گفتم یه اوتا سری بعد اومده اگر نه ها یه با همون برای اونجا من اون باید نه خیلی فیلم مردان خیلی نیایی باید دوبینو عرض بسید سلام دنیا یک باید تو بام ها همون که شی دسته چی از این متفاوت کنه سیمسش کنیسی Simit sıra moçan koyar mı ki? سلیبانو چه؟ هی محکم ترش کنی ها؟ نه وسیله لا؟ سلیبانو چه نفتم نه این زیاد اعتبار نه یه میگه چرا؟ آه دارم چالی محکمه؟ وای وای درم بسته؟ درم بست نظرت دارم آها خیلی؟ خیلی Sıraya ver açıp güzel işe. ترس ترس وای nasıl köşek nasıl دست در نه شویی کردم بابا ابا بجو ایرو بسو اول ایرو بسو بسم الله الرحمن الرحیم
نرم یا اینم از پایین. حالا یه نفر با از اون ور منو بچشونه سمت خودش. حالا تا این وای وای وای، فیلم بردارم حق داشت ترسید نیومد. وای یعنی ترسو اولین بار می فکر کنم این دانش آموز علمه. میگم فکر کنم این دانش آموز علمه. معلمه ها سلامتی قربون. هیچ زنم آی هیچ اصلا در ما این جایی معلم اصلا فهمیدی؟ حسین پور هم دایی کجا پروی؟ زای قامله خدا مخ نظر تو جرس خو زالی مرابی تو کجاش؟ زای قامله آقا میدای؟ کرچه؟ علی میرزا جی من خدا جای سینی در خدمت. جی من خدا من جی گراز داره من درسی چخواه؟ سلامتی قربون. بدون پی آقا بدون من خدا همونی گون نه خیلی زای آقا میدای زای آقا ایکو که با خوردی حالی دست خیلی ممنون. سلام دستم کسی فدا متعزیزم. بینه درا بیا دستم کسی بنگو سلام علیکم. چی با کو راننده نه میشناسمش رو یه ماشین جفت اومد. الان بازدید کنیم منطقه آقای حسین پور تو کو حسین پور دیگه سردشتی سردشتی با بیمارستان بدهی یکی بونا نه باش صفات بیا تا برای مدرسه تو استوری بیا. تو یا آمرا کولن شورش کن ما بازدید کنیم من برم ده برم تو خواهد کولن شوره بعد وزیر وسیله با خود فضا بینه فضا این شا بیاشی فضا پل چه زنه صابون آها وزیر از خواهد چی بیایی تا بیا یک فرو چه دی بو فرودم کر حالو دویمه فرودم درس داد همون پارسال خوش همون پارسال میره زنگ میرشیم بعد میرسیم آیا میشه نماینده آسفرود هر روز میره تبشون مال کوبی میرن ایزام ما میرو دیروز میمونی دورا میرو ماش دارم زنش دارم میشه چاقانه سازی تو بیا درس خونیم یا حسین پور معلم علی بیا سنران چی کنه یه جایی که محسوم الان فکر کنین زمینه ولی یه سقف یه خونه ایه درسته؟ بله عزیزم بله
یه منطقه بکر دورک حالا مثلا موارد پرسه کنم باید ازم فیلم پنجره بادا بالترین بادا پنجی بادا آفشان چی ناره گاشه نارش درو چی دست بدن دادن خبره توی مسیری میگه آقا تام راینا بسیم میگه این بادا بفهم از واقعا از لحاظ طبیعت و جاذبهش حرف ناره. سلام چله یالا چله خوب آقا خوبی قربونت عزیزم خوبی راستیاتش مخو معلم زدیدم تامونه آیا نوروزی که بیا برم من محسن ببین من قبولی که نیچی بیا ایرو نیش حالا زارش افتضابی یا شمون بالا یا درسته؟ خیلی بالای جایی ساختمون قدیمی یه مدرسه یکیشه هیچی دو تاشو دست داره ها الان با همش خوشه آماده شدم درست این منطقه خب برق نداره درسته؟ برق نداره؟ یا آفتابی خورشیدی پا داشت بیم البته نه خورشیدی داره؟ خورشیدی البته نه اصلا نه نه کوی خمر روستایی بخمرن خورشیدی نه داره کنی خوش مینی فکر کنم میره بوی قبلا نه داشت احتا برده یاره زنشتران باید دارش خورشیدی دیدی چه تازه دارمش هست یه مدرسه نه ایتوال تمیزه قبلا علمی اونه میشی بیرون لشارهش قبلا این مدرسه اونه بی یا خموی تو علمی یا خموشو بی اونه شارهش فرصت یه هم وسیله لیشه فرصت ازن بطر واش همه چی هم داره بلوه اعتدام از بی خالی سمیره تا سود نمیدین دامون چه کنه خندگی و بخوری و میز و اختصی یه بخوری ها؟ بخوری هیمی خمو بینم میری بینم هیچ که نام همون تو خوری هیمی ساد درست مثلا خونه هیمی نامده یه بخوری تنه یه بخوری گوزی؟ بخوری نفتیه دوتا نفتی؟ دوتا بخوری نفتیه بده یه نوع گوزیه نوع نفتی و نهشت گوزی یا نظرم که هم آدادینه ببین آه ما همه تیشه ببین دوتا آدادیشه نیو اینا سرویس بهداشتی مدرسه از لحاظ امکانات مدرسه واقعا چند بود داره درختی چه دل سنج و شکافته و رشد کرده اگر زاد ساق داشته بوی ها
ساق دوی؟ هیچ بیز نیست. بیاتی ها؟ بیاتی بود. مليون ما مولای را کرایه. نه زارنشینو چند سال رفتی؟ ها؟ چند سال رفتی؟ ما سال رفتم متولد چندی؟ 76 ها؟ 76 چند سال رفتی؟ ما 4 سال لا بیا روستا میگونی خیلی یه زنیانی پیش اومد حالا یه آبشاری هم بالایه یه خوب خیلی بالای ها اینو هم پسته کوییه فعلا وقت برداشتشون نرسیدیم آره بالا خب میگم خونه برو به تیرشو چیدم همه دیدم آبی چیک کنه همه جنگ بیا بران اوتای کنه تو ها یک دو الان پارسال که درسیدان اومده مثل شهر درزانی بچه مثلا الان یه شهر پادرخونی بچه یه کسی ایگه مثلا داده ببینید درس خونه هیچ جا نشدیده باشه چه بیکنی؟ دیگه خوبه نگه که گاهی چه نگه خون دارم نه از آن اطراف بگید چه نه جفتیم چه نفر جفت ازم بره برای ها برا شما رو قربونت عزیزم قربونت عزیزم شما رو دمت گرم خیلی ممنونم آقا شما عزیزم دهان طلب نمون دمت گرم عزیزم خیلی ممنون بادرم نشان بسم الله الرحمن الرحیم خوبی آنه ها نه خوبی مدرسه شما همسیش خوبی یک کاری نشد نه چوال چی مدرسه نیست مزدش خوبه عالی دمش باز تو این توی دمش باز بود تو بینی خیلی زرد را نه آرچان جان بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الان ما داخل قفس
بهتر به جای ترس از زیبایی لذت ببرم. اما چی گفت ترس برادر مرگ. از هرچی به ترسی سرتی اصلا باید ترس. آقای راننده هست من هیا آی موقع زمستون چه بازی ها طوفانیات سایرن باش. آی باش بطور نداره بگم میره پالیسی کام میره. سری بازی بود. دست در نکنه. خیلی ممنون. خیش واقعا عالی بود ولی امکانات نه. سوی من رفتن بود تو رفته خیلی هم باقونه اندیبی به یه رباده اینو سوی به یه رباده داده بین واسه شما فقط نیستانی تا ایده باید آمه از این ببر بینندگان خودتون شرایط تو روزانه دید امکانات اصلا ناره، برق ناره، اینترنت ناره، حتی آنتن هم ناره. اگر ما بخوام فیلم آپلود کنم من میتونم و با این حال اگر شما گفتیم بیان از زیر دست بره حتما یا ولی خب شرایط خوبی نیست اصلا. حالا هم انزیره بریم از زیر سرش انزیر داره یا نه نشسته بخیر. طبیعیه Yani ikisi içinde. ابو فکر می‌کنی کرو آدم
یه انزیره ولی کامل نرسینه، ولی با حال خیلی خوشمزه. نشوشته بخیر. حمید خالقی درسته؟ نام ابراهیم مال گاری نه دمت گرم. شیروانی دوستش منه سلاس کوشی گفت ولی معنی نصدارمه